سلام می کنم خدمت بینندگان کانال جدید. من ایرج رضایی هستم، به همراه همکارم بابک یزدی در اتاق فرمان با شما هستیم با یکی دیگه از برنامه های نگاه روز. نگاه روز این امروز اختصاص داره به زمینه های پیشروی داعش در عراق. در چند روز اخیر گروه تروریستی اسلامی داعش مناطقی در عراق را به تصرف خودش درآورده. صدها هزار نفر از مردم آواره شدند. ارتش عراق به هزیمت افتاده و دولت ملکی توان مقابله و مبارزه خودش را از دست داده. برای بررسی زمینه‌های میداندار شدن این گروه تروریستی در متن عراق بعد از حمله آمریکا به گفتگو می‌شینیم با مهمان برنامه این هفته، حمید تقوایی. حمید تقوایی، سلام می‌کنم به شما. خیلی متشکرم. با سلام به شما و به بینندگان این برنامه. همین تقوایی، زمینه ها و دلایل میداندار شدن این گروه تروریستی چی هستش و بر متن کدام تحولات این نیروی تروریستی به اول صحنه آمده به صحنه آمده در اصل؟ خب به طور مشخص اگر بخوایم شرایط واقعی این چند سال اخیر رو بررسی کنیم، خب داعش اولین بار اسمش در سوریه مطرح شد و دخالتش این در جنگ کثیفی که الان در سوریه جریان داره، اسم داعش هم به عنوان یکی نیروها مطرح شد و از نظر سابقه یک بسا شاخه هایی است که نسبتش میرسه بالاخره به القاعده و طالبان، گرچه رسما خودش اینطور نمیگه، القاعده هم رسما اینطور نمیگه، ولی یه همچین سابقه ای داره. اولین بار اسمش مطرح شد به عنوان به اصطلاح نیرویی که خواستار دولت اسلامی عراق و شام یا شامات هست، داعش از اینجا میاد، به این عنوان در سوریه به اصطلاح بروز پیدا کرد، ولی هم موقع پایگاهی در عراق داشت. خیلی از نیروها پایگاهشون عراق بود، با توجه به شرایط کاملا به هم ریخته عراق این نیرو هم بالاخره به اصطلاح به صحنه اومده بود و در عراق نیروی جمع کرده بود، در سوریه بروز پیدا کرد و الان میبینیم در عراق سر بلند کرده. این از نظر به اصطلاح سیر عملی به میدان اومدن داعش است، ولی از نظر سیاسی و یه چارچوب کلیتر و پایه‌ای‌تر به نظر من این داعش الان به عنوان یک ابزاری داره کار میکنه در خدمت دولت‌های منطقه، برای که هر کدوم برای دست بالا پیدا کردن در منطقه دارن میجنگن. شرایطی و حمله آمریکا به عراق و کلا سیاست نظامی آمریکا در خاورمیانه ایجاد کرد که یک نوع به اصطلاح فضای باز سیاسی برای منتها برای نیروهای ارتجاعی اسلامی قومی ملی ایجاد کرد. عراق الان مثل یک باتلاقی محل رشد این نیروهاست و سوریه هم به اون اضافه شد و به این ترتیب اون سیاست میلیتاریستی نظم نوینی که آمریکا تو منطقه ایجاد کرد زمینه داد به این روی کار اومدن این نوع نیروها. امروز داعش به عنوان یک اساسش خصلتاً با شعار مرگ بر آمریکا یا مرگ بر شیطان بزرگ شناخته نمیشه، بلکه یک نیروی سنی هست که با نیروهای شیعه هم می جنگه. در سوریه تمام نیروهای اپوزیسیون علاوه بر به اصطلاح ارتش اسد با داعش می جنگیدن، به خاطر اینکه به اصطلاح یک نوع جنگ فرقه ای درون جنبش اسلامی سیاسیه که داعش یک نیروی اونه، یک نیروی مزدور کنترایی از طریق عربستان و بخشن امارات متحده حمایت میشه، حمایت نظامی مالی از هر جهت، و الان در عراق هم به عنوان یک عرصه رقابت بین جمهوری اسلامی و عربستان سعودی اساسا مسئله مطرحه و داعش یک نقش ابزاری داره در این کشمکشی که بین نیروها و دولت‌های اسلامی و ارتجاعی منطقه در گرفته بر سر به اصطلاح سلطه خودشون و گسترش نفوذ و قدرتشون. و داعش الان به این معنا در عربستان سعودی در عراق مشغول فعالیته، ولی اساسا دعوا در واقع بین دو کمپ از اسلام سیاسی، اسلام سیاسی نوع طالبان القاعده عربستان سعودی و یا اسلام سیاسی نوع جمهوری اسلامی و حماس و حزب الله و غیره. خود اسلام سیاسی به عنوان یک پرچم ضد آمریکایی گری الان به اصطلاح حاشیه‌ای شده، دورش گذشته، این نقش ابزاری در خدمت دولت‌های منطقه رو داره الان ایفا میکنه. به نظر من زمینه های سیاسی ظهور داعش اینها هست. بله، آیا داعش توان اینو داره که دولت ملکی رو در از
به زیر بکشه و دولت تشکیل بده در عراق؟ به نظر من همچین توانی نداره، راستش همچین ادعایی هم نداره. صحبت میکنن بحث به صورت دولت اسلامی شامات و عراق و غیره بحثش هست، ولی این نیرویی نیست که بتونه حکومت کنه یا در این جهت حرکت کنه. همونطور که گفتم ابزاری است در خدمت دولت‌های محلی و منطقه‌ای. همین الان در عراق که داره به اصطلاح این فعالیت نظامیش یهو به سرعت رشد کرد، تا حد زیادی نیروهای دیگه هم همراهش هستن، یعنی نیروهایی که از دولت ملکی بالاخره مالکی مسئله باش داشتن، سنی هایی که احساس میکنن خوب نمایندگی نمیشن، مناطق سنی عمدتا سنی نشین، حتی نیروهای ناسیونالیستی بسیستی، همه اینا دست اندر کارن. ولی همونطور که گفتم اساس بر سر حیطه نفوذ عربستان سعودی جمهوری اسلامی هست در اونجا، و بنابراین ممکنه و این احتمالا این تاثیر رو داره که این پیشروی های داعش بر موقعیت دولت مالکی تاثیر میذاره، اونو تضعیف میکنه، تا همین امروز خیلی تضعیفش کرده، و همچنین کلا بر فضای سیاسی در عراق و کلا در خاورمیانه حتما تاثیرات خودش رو داره. ولی این به این معنا نیست که داعش میتونه رسماً بیاد دولتی تشکیل بده و قدرت رو نگه داره. همچین اتفاقی به نظر من بسیار بسیار نامحتمل و بعیده. بحث سر اینه که باش در شرایطی که داعش به وجود میاره نیروهای دیگه پا به میدون میگذارن و چهره سیاسی عراق به نظر من در حال عوض شدن کلا. همین تقوی سیاست قد و مشخصا آمریکا در قبال این نوع تروریست اسلامی چیه؟ خب طبعا آمریکا میخواد شرایطی که خودش در عراق به وجود آورده این پایدارتر بشه، باقی بمونه. ولی رابطهش در این حال با نیروهایی مثل داعش رابطه ای نیست که مثلا فرض کنید با القاعده و طالبان و حتی با جمهوری اسلامی داره. اینها یه نوع دیگه ای از اسلامی سیاسی هن که همونطور که گفتم دعواهاشون و پرچمشون و ادعاشون عمدتا در اون خانوادگیه، تا علیه شیطان بزرگ و مرگ بر آمریکا و غیره. خصوصیت داعشی نیست. به همین خاطر عربستان سعودی که کاملا در کمپ غرب آمریکا هست الان حمایت وسیع میکنه. همونطور که گفتم نیروی است برای اینکه دولت‌های منطقه بتونن دامنه نفوذشون رو گسترش بدن. بنابراین تا اونجایی که با آمریکا مربوط میشه این یک از یک نقطه نظر نمیتونه به اصطلاح موافق و تایید کننده این پیشروی داعش طبعا نیست، مقابلشه. این هم اعلام کرده، گفته این نیروی فوق ارتجایی، اجازه نمیدیم روی کار بیاد و غیره. و از طرف دیگه بحث دیگه ای که تو همین شرایط اوباما گفت مقامات آمریکایی را انداختن این است که دولت مالکی هم بیش از حد بر شیعه گری متکی شده و باید دولت عراق وحدت همه نیروها و گروه ها رو نمایندگی کنه. حتی کمک خودش و آمریکا دخالتگریش در این شرایط رو موکول کرده، مشروط کرده به این که همه نیروهای سیاسی عراق بیان متحد بشن و در دولت سهیم بشن. به این معنا از این حوادث آمریکا میخواد استفاده کنه برای اینکه یک دولت به نظر خودشون باثبات‌تری رو، کمتر سکتی فرقه‌ای‌تری رو روی کار بیارن. از این به این معنا به عنوان اهرم دولبه‌ای، یه شمشیر دولبه‌ای داره ازش استفاده میکنه. از یه طرف آمریکا خواهان این نیست که نیرو داعش به اصطلاح کارش بگیره تو عراق و به خصوص به سرنگونی دولت مالکی منجر بشه، به هیچ وجه نمیخواد، مقابل این نیست. از طرف دیگه امیدواره اینکه این شرایط باعث بشه که شرایط باثبات‌تری و دولت به اصطلاح فراگیرتری در عراق جای مالکی رو بگیره. دولت مالکی مدت هاست که داره مسئله است بین مؤتلفین خودش، در پارلمان خودش بحران داره، مسئله داره، از جمله در رو در روی با همین جریان هم ارتشش تقریبا در خیلی جاها مزمحل شد، هزیمت کرد، اسلحه‌شون رو زمین گذاشتن، حتی لباساشون رو در آوردن، لباسای ارتشی رو در آوردن و عقب نشستن. جنگ اون صورت رخ نداد. میخوام بگم بحران دولت مالکی فقط قضیه داعش نیست، مدت هاست با این مسئله روبرویه و آمریکا امیدواره که از این شرایط استفاده کنه برای اینکه یک دولت باثبات‌تری و بیشتر در چارچوب سیاست خود آمریکا و غرب رو در عراق روی کار بیاره. با پیشروی داعش در چند روز اخیر نیروهای
در اصل ناسیونالیست عرب و مشخصا طرفدار صدام و حزب بعث فعال شدن. این فاکتور در تحولات اخیر چه تأثیری داشته و کلن میشه گفت که با این وضعیت میتوان گفت که احتمال برگشتن حزب بعث و کلن طرفداران بعثی به صحنه سیاست در عراق وجود داره؟ ببین این نیرو خب همیشه بوده، از همون زمان بعد از سقوط صدام حسین اینطور نبود که بعثیون یا ناسیونالیست بعثیستی مشخصا اینا دیگه تمام شدن، دور شدن، به هوا رفتن. اینا بودن، جز اپوزیسیون بودن. همین الان عزت دوری که یکی از مقامات دولت بعث و ارتش دوره بعث صدام بود، الان دوباره بیانیه داده، اطلاعیه داده. اینا در دل این شرایط فعال شدن. اینها وجود داشتن ولی این شرایط با ابتکار و در اثر بسا پیشروی اونها پیش نیامد. همونطور که همه میدونن بالاخره کاتالیزور این شرایط، اون عاملی که این وضعیت رو ایجاد کرده، یک نیروی اسلامی هست با ادعای دولت اسلامی عراق و با برخورد از حمایت عربستان و بعضی از امارات، کشورهای امارات عربی. این نیرو هست، منتها این نیرو فضایی رو ایجاد کرده که الان بعثیست ها و ناسیونالیست های عرب هم سر در آوردن، بخصوص به اصطلاح مقامات نظامیشون فعالن. و به نظر من یکی از دلایلی که پیشروی های داعش انقدر سریع بوده و اینطوری پیش رفتن به خاطر اینه که از این نیروها دارن حمایتشون کردن. نیروهای سابقا ارتشی عراقی در دوره صدام و بعثیست ها، نظامیان بعثیستی، اینها فعالن و به صحنه اومدن. ولی اینکه این به این معناست که اینا به صحنه سیاست عراق کلا برمیگردن، به نظر من این اتفاق نخواهد افتاد. اینطوری نیست که ضعیفتر از این کلا ناسیونالیسم عرب که بیاد و از این نمد کلاهی برای خودش بدوزه. ممکنه مدت اینا مطرح بشن، جلو بیان، اسامی مثلا بیانیه‌ای که عزت دوری داره، حتی این چهره‌هاشون بیان حرفی بزنن، ولی یه کمی در میان مدت اگه به قضیه نگاه کنیم اینا شانس چندانی ندارن و به نظرن به خصوص در عراق نمیتونن منشأ حرکت تازه‌ای باشن. همین تقوی به عنوان آخرین سوال، از فرصت کمی هم داریم الان، فرصت 2 دقیقه داریم، فکر میکنین در اصل سیاست جمهوری اسلامی در قبال داعش و کل مسئله عراق چیه و آیا فکر میکنین که جمهوری اسلامی به خاطر اینکه دولت عراق سقوط نکنه احتمال داره که نیروی نظامی به عراق صادر کنه؟ بله، خب جمهوری اسلامی هم یکی از بازندگان این مسئله است. یعنی هرچی داعش بیشتر نفوذش گسترش پیدا کنه، جمهوری اسلامی موقعیت خودشو ضعیف‌تر خواهد دید و بنابراین حتما باید به مقابله با این بر بخیزه. و در این دوره سیاستی که در پیش گرفته اینه که از یک جنبه دیگه هم اینو به عنوان یک کارتی در رابطه با آمریکا و با مذاکرات با آمریکا به کار ببره. اعلام کردن به زمانهای مستقیم و غیر مستقیم مقامات رژیم که ما اگر آمریکا بخواد در مقابل داعش بیسته، ما حاضریم بیایم جلو، همکاری کنیم، هم مذاکره کنیم غیره. از اون طرف هم آمریکا اعلام کرده که مذاکراتی که فعلا در جریانه یا سر مسئله هسته‌ای در همین حیطه محدود خواهد موند و به هیچ وجه آمریکا حاضر نیست بر سر مسئله غیر از این، مثل مسئله عراق و داعش و غیره، با جمهوری اسلامی مذاکره کنه. بنابراین این آمریکا به این معنا دست رد به سینه اینا زده. ولی خود جمهوری اسلامی رسماً این امکان هست و شایعه یا حداقل اخبار تایید نشده‌ای وجود داره که فعلاً نیروهای نظامی قدس و غیره رو گسیل کرده، فرستاده براق این سرداران و به اصطلاح فرماندهان نظامی، مشاورین فرستاده. صحبت این است که یک تیم از مشاور از جمهوری اسلامی اونجاست، حتی چند گردان نیروی نظامی مسلح فرستاده. اینا هست، اینها بعید نیست به نظر من، منتها مسئله در نهایت در چارچوب به اصطلاح سیاست آمریکا، رابطش با جمهوری اسلامی، رابطش با دولت عراق حل و فصل خواهد شد. جمهوری اسلامی رأساً نمیتونه شرایط و تحولات سیاسی در عراق مهر خودش رو بزنه، مثلا این اتفاق نمیفته. ولی به این معنا نیست که از تمام توان جمهوری اسلامی استفاده نکنه برای اینکه هرچی بیشتر در مقابل داعش بیسته، چون منفعت همونطور که گفتم دعوا در نهایت، کشمکش در نهایت بین دو کمپ اسلام سیاسی هست و عربستان سعودی اینجا پاش رو به میدون گذاشته و عراق هیته نفوذ سنتی جمهوری اسلامی بوده و به این سادگی اون رو از دست نمیده. بنابراین این کاملا امکان داره که به دخالتگری های نظامی هم رو بیاره.
بله. با تشکر از شما حمید تقوایی برای شرکتتون در برنامه نگاه روز. من هم تشکر میکنم. بله بینندگان عزیز، برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. من به همراه همکارم بابک آزاد در اتاق فرمان، بابک یزدی در اتاق فرمان، به شما شب روز خوشی.